حالا که فعلا تو باید فعلا بمونی همیده. حالا میمونم زهرا خانم این آقا یه راننده یه زن بسه کوی یه همه پیله بیاد تو کوره؟ اوترم بیه شما بیه یه بیه خمه گم ایدمتون خورد ایدمتون برز پیلتون ایدام بایشون ازدواج کنیم این نه حرف درست نیست اشتباهی اصلا نمیتونه شون ظرف در بزرگ ما تای پول نیه ادمایه شناسامه نمیدیم آره با پول طویل بیه و درای ما خونه ما چی خونه تو دست نسره خانم شما الان بدهکارین باید یه این چرا خونه رو هر جور شده پرداخت کنید هر چه آبرو کنه هی اذیت میکنی یا برو اگه با قرآن باز سیلی نکشیم زب بذار که به طرفدار ما اذیت نکن آزیار سازا اذیت نکن پسر خوبی باش چی؟ شکلات؟ اگر بشستی پسر خوبی شدی دختر خوبی پسر بدی رفت اون بالا چکار کنی بده؟ یا پایین جا بشی بودو رو موبیلا لازم بله نگار آماده ای؟ بله حوصله سر کجا خیلی تشریف بری؟ سرمون دردی کنه حال داره کار داره باش چشات رو ببند تا باید تو شکلات بیارم بچه ها زیاد شکلات ندارم مادر تو رو خرابه که زیاد بخورین ها خب؟ آره دی اون دفعه دم رو در گرفت سازا باری کلان دفعه دم رو در گرفت بفرمایید از دوست داری؟ از دوست داری؟ از دوست نداری مگه اینو بزاشو بده؟ مگه اینو خوشمزه نی؟ اینا خوبه؟ نخی بابا بذاری گوشه دهنتو نکنه این گوشه؟ آره بیا اینه بده با آسید نه افتاد خب برو بشین پسرا خوبی باشه بشین سر کنه سرمون دردی کنه خب بشین دیگه اذیت نکنی باز کنم برات بیا تا باز کنم میشه تا شبکه پویانو بزنم برات باز کنم برات بشین اینجا شکر با سرمون دردی کنه یا علی بازار کیه؟ پدر جون نگرفت پدر جون؟ بله این آقای راننده دوباره اومده انگار شکایت از دستمون داره پلیس برامون آورد یه بگه تا ببینم چی میگه صبر کن ستا بیا من پلیس اومد بله سلام خوبی؟ شما چه کار دارین؟ باشه الان میام پایین سخت برم پایین
کفشایی ساعت باست هستم ساعت کیه دم باید بادکا هیچ کار داری سلام سلام داره خوبی سلامتی فرم کار داشتی؟ آره کار داشتیم دستون پلیس برامون آوردی شکایت کردم از دستشون وردم اینجا که برای حمیده یه حمیده چی کار کرد؟ با خودشون صحبت کنید ببینین سلام. چون که شما نمیشه با تو حرف بزنید سلام. سلام. این آقا اومده پیش من گفته یه خانم اینجا اذیتش میکنید اینا. با این خانم ما چند سال آوردیم با دیگه جز خانواده ماه این آقا مزاحم میشه جب آقا ما شکایت از دستی میکردیم جنگ دست پیش گیره جنگ شکایت. جنگ شما ما الان دست شما شکایت داشتیم ما رفتیم پاسگاه شکایتتون رو میکردیم حالا یه آقا اومده وردمش اینجا که ببینم برای چی این اذیتش کنید کسی اذیت میکنه جز خانواده مونه به زندگیش برسه فعلا شما دارید دخالت میکنید تو زندگی خانم برای ما رفتی شکایت کردیم الان ما این دست از دست اینو شکایت هم بی زحمت ببرشید تا برنشو پاسگاه نه تا ببینم هر جوابش نه چیه. خانواده پاسگاه این دختره جز خانواده مونه 5-6 سال بعد هم داره زندگی میکنیم این هم بساش حالا با خودش هم بگو بیاد با خودش هم سوال بپرس خدا میده ها مشکلی نیست هم میدم بیا با تو صحبت کنه هم حرفش حرف خب بهش بگو بیا بهش میگیم بیاد. چشم سزا برای مامانت بگو بیا بگو بیا ننداری آقای راننده کاره داره بودو اما این کار درستی نیست این جز خانواده ما رو بخواه حالا من میخواستن شکایت کنن شما زودتر شکایت کردیم آره حالا بهش بگو بیا تا ببینیم باید چه چیکار. بهش بگیم بیاد کاری بگیم. حالا ما این جا تو این محله آبرو داریم بالاخره همسایه‌ها بیرون میگن چه خبره حالا اگه زحمتی نمیایم بالا بریم حرفامون رو بزنیم این مشکل چیه این مشکلی آقای یا ما مشکل فرمایید اگه برای شما مشکل بفرمایید. نداره که باش صحبت کنیم بفرمایید. آبرو شاید داشته باشه. آره بفرمایید بفرمایید. بفهم بفرم یا الله. بفرم یا الله. یا الله. حمیده اون بالای تا من با اون لباساش عوض کنیم بالا چند سال دارن خدا طوری با کف فرم مشکل داره با نه کفش؟ طوری نیم فرم یا الله. فرم بالا بریم طبقه بالا. بعد بره تا ما هم میره یا الله. سلام. خسته نباش. خوبی سلامتی. سلام خوبی؟ سلامتی خوبی؟ ممنون اینه سرباز رو بردم که به دستشو شکایت کردم این پیر مرد و زهرانه تمام البته ما به دست اون دو نفر شکایت کردم نه به دست یو آره. حالا تا بیان بالا مشکل اصلی چی هست؟ گم سیدیان تن اذیت کنن و اینو گم شکایت کردم که بیان این رو چی کاره کنن خیلی اذیت میکنن جریان چیه؟ اصلا حرف کنن حالا مثلا ندارم برم یه اتاق زندگی کنم میره زندگی کنم این اونم حرفشونه چند وقت اینجایی؟ من نزدیک 2 ساله حالا چی چه میشه 5 سال 2 سالی دارم بعد اجاره هم میدین یا چه نسبتی باشون داریم؟ فامیلشون؟ من فامیلشون نمیشم نه شوهرم بودم چرده رفته دیگه برای همین میرم کار میکنم هرچی از اینه باشه نصفش میکنم آقا سلام بفرمایید. یا الله یا الله یا الله خانم هم بگید بیاد اومده؟ سلام علیکم سلام خوبی تو خوبی سلام عزیزم بفرمایید تو بفرم. سالیم تو اتاق نه راحتیم اینجا دمپایی ندارن؟ دمپایی نیست؟ اضافه ببر هم. بله بفرمایید دفعهشو بیاد ببخش نیافتی این آقا اومده از دست شما شکایت کرده که این خانم رو اذیت میکنید. حالا خانم خودش ازش پرسی که ما اذیتش میکنیم اذیت آره میکنیم ما ازش پرسیدیم گفت آره 2 سال اینجا ازداریم. بعضی موقع اذیت میکنن مجبورم چرت باید نه بابا وقتی این راننده اومده دیگه این دختر ما الکی داره دروغ میگه اصلا ما اذیتت میکنیم بعضی موقع درسته اذیت میکنن ولی ما اصلا جا مکان داریم به خاطر بچه‌هاش اینا باید اینجا زندگی کنیم الان این میخواد از این خونه بره بیرون روزی که از اونجا از عروسی با این راننده برگشت این دختره دیگه تصمیمش عوض شد با اخلاقش دیگه کسی اذیتش نمیکنه
این بچه نه ازدواج دخترم مجبور خیلی شه با کارم پیرمرد کنم. ازدواج کنم. من میتونم با الان پیرمرد- با شما الان با این پیرمرد ازدواج کردیم. نه من ازدواج نکردم، ایشون چرا در بزرگ منه. خب شما نمیتونی به اینا زور بگی که بیاد با ازدواج زور کنه. نمیگه بخیر بخاطر که با هم کرایه بده. خونه رو میتونی ازش بگیری، نمیتونی که بیاد خب با الان این پول پیرمرد نداره ازدواج خب من کنه. برای بله. همین میگم که این با این خانم دیست که ما نکنه ما هم ما مجبوریم دیگه درای که میرفت کار پول میدم پس پیدا نه پول میده نه کار میکنه و یا خونه بومی اینجا ما نه چیکار کنیم اجاره خونه نمیده الان یعنی- ما میخوایم ببرمش بیرون از این خونه. شما نمیذاریم اون سری اومدم ببرمش، نذاشتی که ببرمش. باید چیکار کنیم؟ ما نگیم نبرش با این ببرم ما میگم ما اینه الان باری به جا داری بهش میدی و چون بیچاره به سرما آوارش میکنی. جا هم براش پیدا میکنیم. شما راضی هستین با این آقا برید؟ آره من راضی هستم ولی پول ندارم چه پول زهرا خانم رو بهشون بدم یعنی اجازه برم. باید اجارهشون رو بدید چه؟ دیگه باید که اگه عزیزان میخواد اینجا بره کار میکنم واسه ما شما. خودم نه واسه گفتم ما کار میکنه بعضی موقع اگه هم کار کنی نه خونه مثلا موزیک ما خودم گفتم یه بیرون پول کار بعد می‌کنه. هر چی بخوام خودم اون سری اومدم پول دادم با خودم دعوا کردم. پول گفتم بدون میدم و بذارید اینو ببرن. پولا رو نمیدن نمیذارن که اینو با خودم ببرن. نه والا شما خود زندگی دارم هر جا باشه بهتر از اینجا. اگه خودش راضی باشه میتونه بده. اگه پول اینا رو جور کنید بدید میتونید برای فعلا این گیروگونه با هزینه ما نبده اگه میخواد بره با این آقا جروگان که نیست ولی باید نه ولی گیروگونه هزینه اصلا شما رو پولاشو بده. اگه قراره بره وقتی اصلا جلوگان نیستم من به بردهشانم. آره، وقتی هزینه سی حساب شاکار نکنی بری. چردم پیدم تو. نه باید الان تو بگو ما باید چه کنیم؟ من 5 سال جناب. قرار نیستم. مثل چه سال شما- خورده یه خانم بعد ما یه باش و دروی گم ایگم و دروی گم پیلی داد بله. راست کار پیلی داد یعنی خب پیله یه بتونه یه هم نه پول میده نه هم چی ما آره. هم چیکار کنیم یه تصمیم ازدواج داره میخواد باش خودشون چیکار کنه یا آقا یه پول ما دیگه خب به خودش مربوطه. اگه میتونی هزینهشو بدید با این آقا میتونید برید. یا باید در اینجا وایسی یه کاری انجام بدید تا هزینه این نه. کرایه رو بدید. الان شما یه این صورت زلدش بنویسید ما اینو فعلا الان با خودم ببرم تا ببینم باید چیکار کنیم. میخوای ببرید؟ آره. نه ما که اجازه نمیدیم اگه هزینه رو حساب کنه بهمون بده چند میتونه ساله ازتون شکایت کنه. باید با هزینه رو ما شکایت پرداخت داریم از کنید. دست یه خانم آره. با شما من الان پیلی ندارم چه بخوام از اینه با شما نبرم. اصلا یه بحث بیکن. کور پیل بیاره 1 میلیارد پیل تیگو خواهی 1 میلیارد من مثلا 2 سالی الان رفتم. هزینه رو حساب نمیدیم میخوای با آیا آقا وقت کسی بره چیکار کنی دوباره برمیگرد میگه مکانا نیست میخوام برگردم میشه تایلا ضبط کردیم ایشون پول میده ایگه خون برم و بلی بو بره تا پول مانه نه و بلی آره. نه بو بره شما باید پول این آقا رو کرایه خونه‌شون رو ما نیم باید ما خواهم الان پول ندارم نقد بیام بدم بین راست 2-3 سال کرایه را. خب الان اینا میتونه از شما شکایت کنن از این خانم آره. که اجاره ما رو بدید. اجاره خب گم برد به برد خورد یا باشه اجاره بهشون میده. این بنده خدا برج خوشم برج. این بنده خدا خوشم نائمه چیز راننده یعنی ترمه که مرچ کنه. حالا یه صورت راننده جلسه بنویسیم. راننده شما رو میخوام آواره کنی که چی؟ یه لحظه تو نه خانم. زندگی حالا هر جا برم هر قبرستونی چه برم بعض زیرونه شاید خیلی اذیت میکنه. از یه دیگه پول اونجا مانه مکان بده و بریم اینا. راننده چه راننده پیل ندارم یا اسم پیل حاجی چیه؟ نداره آنجا پول منظورم. پول چند ما وقت اینجا این؟ پول من 2 سال خورده 1 سال خورده 2 سال میشه. چند وقت؟ بیشتره نه 3-4 سال یه تازه به دنیا من بتونم تازه به دنیا من چون میرم. والا هر چی تو گفتی باشه حالا 2 سالشه. 2 سال می‌نویسن. پول مانه از چه تالا نمیده آن پیرمرد و گویه و درای گفت یه پول میده یه خواهم پول نمیده و همسرش نامانه گرفت بچه این بچه ازینه و دست مانه مالی بو بشه میشی با ایران هرس نخواب چی اینجا بینجا میشی میشی باشه درست میشه. درسته. بیا سطح بده. حالا قول بده که اگه دیگه رفتی برگشتی یه ما راه نمیده تو خونه ما میگه من آقا با میرم من اگه بخوام برم کن چه بیش زنده کنم دنیا میرو. خب باشه را باشه شاید مجبورم شده این واسطون شناسنامه و برداشتی خب مجبوری که شناسنامه والا معلوم میشه که آقا و گولت میزنه میبره نه سرپناهی دوباره برمیگرده به حالا خونه 10 باری تلفن یا واشه چی بهونه برم در سب کن. ولی شناسنامه و برداشتی شناسنامه برم تا برم یه حرفاش علیکیه شناسنامه همه چیز گروگان گرفتن. نمیتونه این کار اشتباهه. پول غیر چه نداره که قانونیه. شناسنامه‌ش بشینی پول فلان رو گیرو نمیتونی ولی الان شناسنامه
شناسنامه‌ش کجا؟ شناسنامه‌اش بلدم دست نیست. شناسنامه که گرفتی با 3 ماه پول و الان ما شناسنامه 100,000 رو بزن. خب پول من بدید ناسی بالا. نه آنو شناسنامه بزن هم بده. دیگه برین و تاویر برم. الان یاکو یه خونه اصلا بیا داخل، یاکو بیا چه خونه بهشتن هر روز با این دوام خونهش بیا ببین داخل. من خودم اولین بار اومدم اینجا ولی چی هم نداره. یاکو یه سوال واقعه. یاکو یه خونه 4 متری بهش دادن هر روز دعوا و یه بارم اومدم یکی هم که بخواد که دیگه بهتر از اینه بخاطر تو حتی یه بیابون. پتو برای من آورد نذاشتم بهم بدن. پتو رو برداشتم آنیا که الان واسه روز از ترسش دیگه نمیاد داخلم. با اون موقع که اومده بودم خوب دعوا می‌کردن دیگه نمیاد جلو هم. با مقصرم برای ما جزانه مال خود پایز بینش می‌کنه. پول مونه آقا تو نمیده می‌تونی به نارات سمت پول مونه نمیده ما هم مجبوره که اینا بگیریم مجبوره نه سرا خانم او پتوی چه برداشتی کورنه نگاه بیا کن تو به آقا رو نخور این درست الان سکم و ترسش واسه او رو اصلا نیاد جلو هم که صحبت کنه. اصلا قرار نه، نیست که ترس دعوا ندارم. بشه. ترسی وجود آقا نداره. پلیس اصلا یه پتو برای من آورد ایشون بله. آقا برای بچه آورده بود البته بعد نذاش بهم بده آقای چرا نذاشت خانم؟ خب چرا این آقا الکی داره میگه من قصد شاید ازدواج اصلا خیر باشه میخواد کمک کنه. یه بار الان برام ایشان گل انجام آورده بده. تو پارک خب بعدا یه پتو آقا این پتو همینطور داره الکی داره میره یه خانم داره گولش میزنه اینجا خونه زندگی از خودش دیگه اون به نداره خودش مربوطه. به خودش مربوطه یه آره. اصلا یه آقا قول میده که دیگه برنگرده به اینجا آقا پلیس اصلا زندگی مال خودمه به خودم مربوطه خب الان بگو شناسنامه‌شو بهش بده منم پولو پرداخت میکنم میرم نه کار شناسا باشه میکنم. فعلا گروه شما پولاه الان میتونید پول رو پرداخت کنید. من الان نمیتونم میرم با کار الان کنم نمیتونی. الان تو ندارم نمیتونی شناسنامه‌اش گروه ها مگه میشه الان شناسنامه من مدارش کلا شناسنامه بچه‌امو کلا برداشته آقا شما میتونید اجاره خونه رو پرداخت کنید. اجاره خونه من گفتم خورد یه جا پول ندارم که یه جا قسطی پول شما بدم. قبول میکنید؟ قسطی بیا نه من قسطی. خود قبول نمیکنم که خب شناسنامه‌اش الان ما باید چیکار کنیم؟ نه این قبول میکنه نه هیچی. شما باید بیاین پاسگاه اونجا. آره با ما بیا خب ما بیا، تکلیف بیا، روشن بریم پاسگاه ما بیا تکلیف رو روشن کنیم شکایت نکنیم نه یا شکایت شاید باید حالا شما میتونید از دست این خانم شکایت کنید که اجاره خونه رو نداده. خب هم از دست اون هم دست این آقا که بی خود میاد تو خونه ما آقا ازدواج کنم آقا بله. گفتم که اگه هزینه ساختمون رو پرداخت نکنی باید با ایشون ازدواج کنی من این نه حرف درست نیست. اشتباهه. خب. من اصلا نمیتونم چون زار پدر بزرگ ما منه تا پول نیه از مایه شناسنامه نمیدیم آره با شناسنامه پول نمی‌دی؟ تحویل بیه و درای ما این خونه ما چی که خونه تو دست نسره خانم شما الان بدهکارین باید یه این چرا خونه رو هر جا الان شده ندارم. پرداخت کنید. آره تحصیل حساب یا کنه خب براش حالا این چند وقت هر دیگه روز وایسی میره این آقا میتونه بره جای خورده جور کنه بیاره پرداختش کنه بعد باهاش میره. الان من یه جا پول بیارم جور کنم بدمتون دیگه دست سرش برمی‌داریم. بله ببرش خیر شد ببین چیکارش داریم خب برای چی الکی میگفتی با این پیرمرد ازدواج کنه اینم الکی این خداش قانونیه، اینجا این کار زندگی جز خانواده ما میخواستیم محرم شه گفتیم ازدواج کنیم حالا به شما میخوای ببریش کارت نداری هزینه تا حساب کن باش. الان نمیبریشون پاسگاه؟ نه مقصر برای تویی چی؟ ما اومدیم اینجا چیکار کنیم؟ ما رو بره پاسگاه ما بگیرم پاسگاه تا پول مونه حساب اگه کنیم میشه ناسنامه تحویل بدی بیه برداشتن آقا پلیس یه دفعه هم میره میواسم باید شما این شناسنامه‌ش رو بهش بدین. نه تا پولاش حساب نکنه که شناسنامه بی خودش میدیم خب پولا رو حساب میکنه بهش بدین بعد اگه هم از دست شاکین باید بیاین پاسگاه اونجا شکایت کنید. الان بگو این امضا کنه اینجا امضا چیزی میخواد یا نه؟ ببین، اما یه آقا، شکایت آقا، این باید دیگه دوباره برنگرده یه با یه آقا رفت دیگه حق نداره برگرده این خونه به نام بیاد بگه کی؟ من گول خوردم و اشتباه کردم توی کار نیستم نه بیجون با خودش مربوط شما راش ندید. آره دیگه راش نمیدیم دیگه الان با ما الکی ول کنیم بریم؟ هیچی توی کار نبود الکی؟ این خونه به نام چیه؟ این خونه به نام خودمه به نام یه امضا اینجا انجام میدین. حالا هزینه کی میخواد بده آقا حالا که فعلا تا باید فعلا بمونی همیده حالا میمونم برا خانم این آقا یه راننده یه زن بس کوی این همه پیله بیاد جلو تو پول بیه شما بیه یه بیه خب میگم ایدمتون خورد ایدمتون برز پیلتون ایدم نی بخوا یا جا پیل ندارم بیا بدم یه خواه ماشین ما بفروشم یا یه کاری آقای پلیس من 5 سالی رسنده نیکنم 2 سالی رسنده همون 2 سال همون 2 سال حساب کن برده چقدر خب بردی چقدر حسابش چقدر بردی چقدر اینو چه میشه یه میلیارد بردی 5 تا بیشتره بردی 5 میلیون ها بپرسیم حالا بپرسیم این همسایه کرا چقدر بغل
مگه نمیتونی پنج زور تومن. بگیم که حالا اصلا 5 تومن نمیارزه، یه درصد نمیارزه، نه الان بخوری هیچی، داره، نه بخوری، هیچی نه. نداره. نیمی از قانونه شما از باید قانونا همون روز اول که می اومدین باهاشون باشه قرارداد قرارداد می‌بستین. ما آره چند روز اینجا باشین. قرارداد هم نداره ما فعلا اشتباه از اول از شما بوده. خب نه جز خانواده ما حسابش که اینقدر دو تا بچه داره حالا این نه. دختره الان نیا کنید بچه‌هاش نیا کنه با کف پابنده و نمیدونم اینا زخت از پولم ازش کام میگیره. ما نمیشه دختره تاریه دختره تو مثلا زان ندارم مکان ندارم یا قاره که دید یه ایسی زیر سرش هوایی شد حتی اپیلی نمارم یه کاپشان بیسوناسی به چیلا یه چرخشی بیسوناسی آدم با یک کمی دلش رحم بود. یه رحم کمکی به یکی ما کنه. که کرایه داشتیم که یه وایس پیشمون حالا فعلا که عاشقشون باشد میخواد بره خب نه عاشق پیرمرده بود. پیرمرد از ما ما اولش نظرک در میه هیچ نمی دروی کنه خود خب خوش خود منه گوی خب ازگانی که در کار نیست. حالا خب وقت ما رو هم نجیم باید عجله داریم باید بریم. اگه میتونین برید یه جایی جمع ماشکان دست یا آقا داره سریع آخرش باشه آقا میاد اینجا با بیا. این نامحرمه میاد توی خونه چیکار کنه آره شما هم نمیتونید بیاید. دیگه حق نداره بیاد نه، توی دیگه خونه من یه سری همراهش دوم شه بودم. داره میاد من همراهش بودم. نمیتونه ولی خودتون تنهایی آره دیگه یه نمیتونید. سری تنهایی میاد داره یه نباید بیاد نمیتونید اینجا به زور با بیاد. من شکایت اجبار وارد میکردم این خونه خودش کسی بلند نشه. شدم شکایت کرد خب اگه میتونید پولشو کرایه رو پولشو بیارم ماشینمو میفروشم پولشو میارم میدم شو. آره پولچه شما دنبالش میگه پولچه بیا تعویض حمیده هم برداره بره چطوره باش. آه. هر باش. موقع دو کمی میایید پاسکو اونجا بعد با هم میایم اینجا. باش. بله. باشه. بفرمایید. ببخشید. خدا باشه خدا. خوش صحبت راننده یه میتره میکنش که ستایش بیا ماما چی؟ آقای رفت؟ آقا پلیس رفت؟ چی؟ بیا ماما بیا بش برو با دایی بازی کن کلرتون رو بپوشیم ماما کلرتون سه راستی تو نمی‌پوشم. روزت گفتم کنم. نپوشیدیش. چشم توی کشیش ماما خیلی نه کاستا. بیا سرکار کلاه داری؟ خوشگله سرکار بیا ستایش خانم بیا سازا ستایش بله چه خبر حمیده تو اصلا خیلی پر رویا با یه آقا یعنی چه؟ زهرا خانم چرش رویه درو؟ فتا با ایمانی با هم اون نمک خواهیم بقیره آقا رو همی برو شکایت که پلیس ها رو بیاسم من نکنم شکایت کنم خیلی پیرم هستم چه خبر خب کنم نه وقتی که من راضی نیست با دست نه الان داشتی گویی چه زنه بریز دیگوی من راضی نیست با دستینه خب برم دنبال کارم اینو نمیذاره خب ما داریم به خاطر میخوام برم پس نمیخوام بیده باش به خاطر خود بچه ها داریم حرف میزنیم فهمید؟ ما به خاطر خود بچه ها اصلا شناسنامه خیلی بچه اصلا تا یه عادت گروهی با ما فهمید؟ شناسا بیشناسا تا پول نمیه تحویل نهی ما خواستم گذشت کنم به خاطر این بچه ها تنهایی خود که آقا بالا سر نیست خواستم گذشت کنم کرایه هم نستونم با کسی بازم بیدیم با کسی بیدیم با پیرمه مجبورت نشه بدگاه گفت نشه مجبورم چردی نه. مجبورم چردی شناسنامه رو بیا بره شناسا تا جز خانواده ما دیده با هم داشت زندگی و تو رای اصلا به حاضر اذیت میکنی حتی یه آقا رو باید دعواش کنم سی کنم کاری کنم بازم با اوتیزم این یه دست مزیمانه دست رو در نکنی هیچ کاریه اگه با تو برداری الان بنویسی اگه شناسنامه نیستی با برداری بنویسی گوش بده با برداری بنویسی
و امضا هم کنی که حق نداره دیگه توی خونه حق حقوق توی خونه دیگه برنگردی. نیام ده بیام سیزه وقتی افهم نه باید امضا کنی بنویسی بهمون تحویل بده. اگه ما شناسنامه تحویل دادیدم. باشه امضا کنم می نویسم. من تا الان خواستم گذشت کنم که چرا نرسون دیگه بار ریال آخرش هم بدی ریزا بره. اصلا گذشت نکنی. آدم این حرف نیستی. گذشت نکنم؟ نه. با گذشت اگه گذشت کردم. بچه نیخواستم نه پیرمرد. آقا ما با دیگه دست آخر گفتیم مجبورت میکنی تا ناراحت بی. بیا برای خان برم. نه شناسایی بیشناسه با تصویه حساب کنی و چند پولات بدی چرا خونه تا حساب کنی ورداری بنویسی کور بیارم. سیزه اصلا و ورداری بنویسی از کجا معلوم برگرد دوباره فردا بره خانم من پشیمون خواهم برگردم میرم من پشیمونی بوم میتره. من پشیمونی بوم چون مشکی نوع پیرمردی پشیمونی بوم نیم. بیبوی وقتی امکان داری مثل دفعه که تو بیاون تعداد کردی دوباره ارگردی که من هیچی سرپناه نارم راه بدی میرم به خاطر بچه ها و دفعه خود رو مینه دینا. هنچه بازم می. اما خیلی پر رو من دوزنه یه چیز گفتم زشته زلای چیزی چی شکایت کردی چیزی بدگم اگه با قرآن باز سیلی نکشیم بود جا بذار که به طرفدار ما نیپری سیلی بچشیم. روزی نیپری سیلی بچشیم. تو هیچ سقی نیپری سیلی بچشیم. لانکو بچه چون میخوای باید از ساعت تو کنه از این خونه برو بیرون برو بیرون برو بیرون قسم چه دیده. بی تربیت هرو بساط من دستم برو می‌کنی. بساط من دستم برو می‌کنی اولی های بیه. دیگه شکایت ما نکنی یعنی چه؟ بخواه میکشی؟ نشو کار نچردم اینو این نشستم. پیرمبر آبرو داره حیا داره تو و مته من حیات دارم من آب میدارم نمیخوام بیرون. بی تربیت تو پارو بخی میرن خونه تو بی تربیت اینا پیرمبر بیچاره هر رو دیگه حیا منه نکنه اصلا بیاد تو سوتش بیاد تو. تی اینقدر بی حیایی بی حیا پیرمرد هم نکه رای پاسگان رو برداشتی من بده پاسگان ناوردم گروه ما آوردم من ایرون ننشستم بیمه کار میچونم. نه جلوش میگه آقا میخوام برم دنبالی آقا برم ها خواهم برم. آخه این نامحرمه خود دنبالش بره ها تو حق نداری از این خونه بره بیرون نیتایی مجبور کنی با پیرمردی ازدواج کنم. سخت نیتایی. تو حق نداری شکایت ما نکنی بگو تو خجالت میکشی حالا بچه ها آقا بیاری داره بالا سر ما این هر سر سنا به خاطر تو بهتره توضیح کنه چوش کنم. چواش کنی؟ من زارهونم هم نیخی. بیخو ما ریال الان خواستم گذشت که تا ریال آخر تا باد به هیچ وقت بیا گذشت بیاز نیست. کنم برم بیرون بدو به هیچ وقت گذشت. شناسامیت ببرم تا برم. شناسامیت ببرم تا برم. شناسامیت هیچ وقت ندیدم سیتون نیریم. اولا توی خونه جز خانواده ما نیست شناسامیت بیا برو، بیا ببرم برو. همین الان. بیا برو. بعد همین شاید من داخل بیا برو. شناسامیت ببرم. نیمه شناسامیت شناسامیت ببرم. بیا بیا بتاوسم ببرم. درستم ببرم. نیرم در سرسال سیاه نیرم در نیرم در دستش که بیا برو بیا بودو باشه بده پای داشت ناسا همین الان میرم. نه بودو پای دلم کدی که بچه نوسی بومه در خورد کنی بچه نوسی خورد. بودو پای نظام مغز تو بودو پای باشه شناسامیت بچه ببرم. بیارم سی خون تو نیتر زفشون کنی ایترا مرد بچه که مال باید چی منه. دوست داری راننده و بچه مال منه. مالت بون من زفشون که وقت حالا چه شدیسیشون؟ آه، از میرن این کاری فرصت کنم. پیش ای از من افشون نزد چردی یک دی سریسیشون. سجاد قشد زا امکان دام شده میخوای بشو تو بیاوری دست دیگه سر مردا. میخوای تو بیاوری دست نمیدونم سر مردا. دست سر بیا برو مردا. بودو شناسامیت با خدا بیا. میزنم تا به خاطر بچه‌ها دلشون میزنم بیار پای شناسامیت بیا بره. بودو پای شناسنامه خب کر و بیا بره تا. شناسنامه میشناسم وقتی تحصیل حساب که وقتی از این خونه رای بیرون شناسنامه به بگیرم پیله هم شخصی حساب. نداری بابا هم جا بمونی بمونه دیگه من یه شخصی شکایت پیرمرد نکنی میکنم. دفعه دیگه یه آقا بیای راننده دندرا و با مثل این بیت میکنم من باشه کن بیا من گوشی تا دستی رو آره زنگ بزن بگو دعوام که دیگه تو اینجا نیا زنگ بهش بزن بیا گوشی ببردم بودو زنگ بزن دیگه دست حق نداری سر مردا میخوام باش برم. زنگ بزنی بگه حق نداره دیگه بیا در این خونه اینا آبرو داره منو دعوا میکنن همین اگه آبرو بروشته بیری میره نیره پیرمرد. خب من میخوام یه نه پیرمرد چردی. تو ساعت اگه بدایی مالا بیا برو بودو زنگ گوشی من نبری داری گوشی میارم به دیدم من زنگ 100 سال زنگ میزنم. با زنگ بزنی بگو آقا این خانم با دعوا که حق نداری هر دفعه چه آبرو کنه هی اذیت میکنی. یا برو یا برو یا برو بودو پای بودو به خاطر بچه های سیمش نمیدن پاروشون بودو بودو پای
یه دم به دست خدا این بچه اصلا محل بد نمیزنن نه دلشون برام میسوزه اینو تقصیر تی مقصر کنی بچه کاله چرین عادت چرین ببین الان ببین بچه زرینم عادت چرین ستاش تو پیش خاله میمونی مگه نه بذار یه خبره ببین با من تو کوچه تو آوارشه خب بیا بودا پایین بودا جنان پایین کو بچه یه بودا به تو پایین. برم پایین آره بچی شناسم میاد بیا به بودا تو پایین برم بودا خود پایین برسی بودا خود پایین برسی دست سر برمیدارم سویتون حالا که کار که شکایت ما رو که آبرومون تو محله نشکایت بردی نچرد گوشینی تا بگم حتما اجبارتون زوره کیده میتونی پیرمرد آره و بستش نه با همین رو هیچ همه هم برسن کار پیرمرد هم هیچی تو دستمالش نایه باش و تو بمونه آره سب کن با مجبور حالا دیگه مجبور تکنم حالا دلم برای صبح گفتم بذار اختیارشو بدم خودش اگه میری کار نکنه سب کن باش من شناسم میاد با هر طوری یا به تیسونش این گونه حالا اجازه ببین بدم اگه شناسنامه بهت دادم سب کن اجباری با حتما باید ازدواج کنی 100 سال با پیرمرد ازدواج نکنم باید مجبوری 100 سال باید وقتی شناسنامه کرای هونه نمیخوای کار نمیچشی این زمین رو شناسم- زرد میدی پیشی هم شناسنامه به چاپ کنی از خود فهمی چطوری میخوای ازدواج کنی از چطوری میخوای خونه اکراتو بکن من 100 سال ازدواج دفعه دیگه یا راننده بیاد و من میدونم با تو و من رفتی ناشیا میدونم سب کن خواهم که مرد کنه دیگه یه واشه زورت یا زورم بیا مجبورم آبرو با تو محله آبرو دستور دیم راننده بیا شکایت ما نکنم آبرو آبرو سر تو یا ببینید تو هم نیچردی چکار دیم مکان داریم خونه کو داریم مکانه زندگی کو داریم بخوریه کو گازه کو آشپزخونه پس کو همون گشتی. حقت بود تو همون بیامون زندگی کنی تو همون دو منم چیز بیام بعض اینو چه میپاشه که میاد پیرمرد حالا میشه می‌رسم. پیرمرد میکنه دیگه اجبار کنم مجبور کنم باش شوهر کنی بگیری باشه حالا بینیش دیگه حق نداری یا بره سر کارا بیا کارم بیکار تو وقتی میره بیکار هی وعده میده بی راننده اصلا حق نداری بره سر بعد کارم خرجی حق نداری از این خونه بیا بیرون من سر کار من خودم خرجیده بهت میدم تو خود برو خرجی خطه بره سرده پاشو بیا تو بیا برو سرده بود تو خستم چردم تشو کار چردی تیتونه چردی تیتونه چردی چه روز چه روز من نه بخوابی دارم نه دارم پاشو تو کور مواسم زندگی کنم پیره میخوان کارم میششن اذیت نمیکنه اگه تو چه کار کردی؟ جاز بچشی ماما امروز ماما خسته شدیم خیلی کار کردیم بیرون رو تمیز کردیم خسته شدیم یک چیز بخوردیم پاشو ستش پاشو ماما ساعت رو درش بیا ماما بیا تایی تو اینجا بخوابیم خوابیرم یه توی اوهی بنده خالا نداشتش ستش تمیز داداشی کلاتو بپوش ماما تا جرمت شه باشه تا جرمت شه خب بخوابی خسته بیرم هر دفعه به یه پونه یا سراغم هی زنم هم به اذیت میکنه بخوابیم ماما یه تا پلیس خبر شدی پلیس کوری بی بابامو میخوام بجی بخواب بابامو میخوام بابا کجا بیارم برا تو هی بابا میخوام اگه بابا تو رو میخواست ولت نمیشه نمیرفت
بابا میخوام نه. قبل تو میخوام. بابا نه. بخواب. داداش اذیت نکن. سجاد سرا خانم میگه سجاد واسطهشو بده به من، تو برو وای میسی پلوشون. خب برای چی نگفتی؟ اذیتش نکن سجاد. سرد بالا سرده که ما نمیبونم بالا پلیس رو میرو به درد اون که لباس که من وقت اعصاب خورد و اینا میگم چه یا این دخترانه با هر کاری که ما سریعتر خمون رو جمع کنیم عقد بخونیم. یه نقشه داره همین راننده افتاد بگیدش خب یه نقشه داره که با همون راننده ازدواج کنه نیست زمان داره وسیم و پرچون وقتا چه خامونه که امکانان آدزاناش مکاناش هیچ خان پا خامونه که کاری داریم تا انجام بدم حالا که راننده بخون کمکش کنم و الان که از دستمون فلنگ بوینده یه کار کنید سری همین چند روزه و همین تا شب یه علاشون نشد نزدیکا همین کار عقد بخونید داره؟ ما ایمان تا و دستمون نره همه کار بکنیم خیلی ایگو خود این حالا باش فرمیام پدرجون تا اصلا تنگش میخواد تا تنگش بید خان تا خان خونه که ایگو بیان جارو کنم کاری داری کاری انجامیم حالا که رم بالا با من دعوا که سوال نفهمی؟ منه که تکاری که خیلی بی احترامی که در پروی سرمون بیدرست کردیم نمیدونم بالا نام سرسوهای را بلند چه خبره تا سرسدای مامی میخواستم حسابی که تکش بزنم گم بچه‌هاشی تحصیل نداره انه حسابی ما زیبش خیلی ما درس بس جبلا در گذشته ما خود در ما نیتونیم سرسوها کنیم هر دعوا و در عقبش کنیم بزن بریم ها از هرونی و هرون پلیس بیارن در خونه آبرومون بره دختره تایسته گفت میپیتنی دستوار مونه حالا که یواش یواش با همین راننده ازدواج راننده که معلومه خونه داره امکان داره میگه خب بروش پهلو مامانم آخه مامانش نه رایده با دو تا بچه تکش حسابی بزنم به خاطر بچه‌اش دیگه هم ناراحتی بود خواستم بینه برو بگون بزن بیمایی مشگم الان گم حتما مجبور تکنون که ازدواج باید آقلی الان باید یه کاری کنین داره خیاطه یه قلفی بزنین که نره بیرون گوشی هم داره که باش تماس بگیره خیلی بس بالا هم سرد کنه نیا بالا پایین ما هم بچه گون در چو کنیم حق ناری برای پایین میکوچه با کسی صحبت کنی یه خود تلیفون ناره همین که رمی خیابون با نکار الاشی گران سر کار گره یه آقا نبینه وعده کنه و که بیا شکایتش نکو و ما داره زوری کنه خواهد شوهرم بودم این پیرمر ازبارم کنه با زور من سلما خواهدم مریض آواز و نانو چه باز سریع یه کاری کنیم که یه روزی نه حتما همین چند روز دست پا کنیم فهمید؟ وقتی عقدش کنید ده هیچ کاری تر کنه شناسنامه‌اش از زندگیش پلو خونه خواستم بعد بگم آمادگی داشته بودید زودی رم خب یه خود وسیله و چی خره میارم و یکی از آقان هم برنامه ریزی کنیم و زلت همه عقده بخونه سیغه عقده و تا تموم خدا مسخره داره تا سری کار تموم کنی تا دهنم خوش به بس باید دختر سر کلازه ما برام یه چای درست کنیم بیارم با هم بخوریم و این کار حتما برام فردا دنبال وسیلش و یکی برنامه ریزی کنم عقده که خودی ده کار تموم برم سلمان در کلمه دنم من خوب دراز است آد نارو نه چای درست رو بخوریم چای هم میخورم یه دختره یا پایین رو پره
و اونا هم بر سرما واسن چی شده من دیم باز دست نه دعواش کن پدرجون دعواش کن بابا یعنی چه شکایت کنی دعوا چه دعوا آره گون دعواش کن دعوا بار بود مرد قشنگ و خوی و مرونی پیسر به دایمنی پیسر خویی برمیداری فای داره خویی امروز ساش کنیم یا یکی بیا سراغش بار نبود ما دلوست رو برای دختره گویم بره عروسی دلش بازه به خاطر بچه‌هاش می‌دونسته بره یه شب میارم رو گردن نه هیچ خبری نیست بعد عقد خونین یه تمومه زبون رو برا من دختر ما چکار کنی باز نموندن که باز دراز رو بنگوی من تنها گویده بالا در تمام بشین خدا زمومه نونه حالا کن حالا ادامه داره پدرجان چی باز کرده اما داره توی پلیس آورد من انشونه پلیس مثلا با سرما مردم این پلیس آوه شکایتی ما نکنه این پلیس آوه شکایتی ما نکنه که فلر یه بوانده تو دستم بره خوش شوهر کنه بگه من حاضر نیستم پیرمرد نمیخوام باش عروسی کنه باشه عروسی بکنه نبوده که شد کار بکن بلند گفت راست درست کنه وقت حالا که ما هم خبردارش نکنیم اصلا هیچ وش نگیم ما مقصر ما نمه بگه سیته ما هم همونه گوی حسلمون سر بیا سر بزنه و زنگش بزنه و بگه پیرمرد حسل سر هم مریضه یه ما باشه عروسی که حسل سری ره بس شده سر کار بگه دختره با اون خیلی مهربان خوبی یه عروسی نکر رم و کافات های سیخمون چکار کنیم بله راننده کوری بی الان 2 سال پهلوونه دختره که 2 سال پهلوشونو حالا باشه بر سرمایه بکنه ماما بخوابیم به آزی نه بیرون سرده سرده ماما نیا اذیتش نکن الان میام ستایش برو تو ستایش گذاشته ماما بیا اینو ببر برو باش بازی کن برو بدش دادایی بذار من اینا رو ترک کنم ستایش زشته میره زبا خانم بیا بزنم دستتون کنه نکن چسیده پاشو نکن خیبار ببری حاله خب سرده فردا بیا با